تو بر لب را سبب از رنگ تر یا تو من پشت پا بزن بر غم جهان در آخرین شب یا با عذاب آتشین تازه کن روان در آخرین شب سخن مگو از گذشته ها خاطر مرا مکن پریشان به توی من بال و پر گشا چون فرشتگان در آخرین شب زندگانی سراپا رنج است و ملال حاصل از آن چه خواهی جز عشق و وصال جامی به کفار فرصت به شمار این عشق و طرب بیا چو من پشت پا بزن بر غم جهان در آخرین شب بیا با عذاب آتشین تازه کن روان در آخرین شب سخن مگو از گذشته ها خاطر مرا مکن پریشان به دوی من بال و پر گشا چون فرشتگان در آخرین شب خوردن نیست دین عمره گذران بیا تو من پشت پا بزن بر غم جهان در آخرین شب بیا و عذاب آتشین تازه کن روان در آخرین شب سخن مگو از گذشته ها خاطر مرا مکن پریشان به توی من بال و پر گشا چون فرشتگان در آخرین شهر. احمد جون چند روز پیش باز پسرمون منصور اومده بود برای خواستگاری من. خب تو چی گفتی؟ چی بگم؟ باور کن فکر این که ممکنه روزی خدای نخواسته از هم جدا بشیم منو بیاندازه ناراحت میکنه. وقتی که هم دیگر رو دوست داشته باشیم هیچ کس نمیتونه ما را از هم جدا کنه. آخه پدرم از منصور خیلی خوشش میاد. زن پدرت عمم چی میگه؟ اصلا با او موافق نیست. مینو تو مال منی؟ پس احمد جون بهتره با پدرم زودتر مذاکره کنی. خب من دیگه از خدمتون ملحق میشم. کجا بریم؟ منصور جون الان مینو میاد شام دور هم میخوریم. خیلی متشکرم امو جان، چون یه جا کار دارم اگه اجازه بفرمایید میرم به کارم برسم. خدا حافظ. به امان خدا. ولی دلم میخواست بمونی. خیلی متشکرم امو دم جان. خدا حافظ. رفتی؟ با اجازتون مرخص میشم. به سلامت. مرحبا میکنم. راست راست منصور جوان معقول آراسته ایه. بقیده من لیاقت همسری با مینو را داره. چه چیزا میشنوی؟ منصور خان اگه زن داشت بچهش اندازه مینو بود. گذشته از این مینو بعد اندازه من احمد میخواد. احمد احمد. سلام بابا جون. سلام احمد جون، خوش آمدی. خسته نباشی، بفرمایی. مرسی احمد جون، کار دارم میخوام برم. چه عجله داری؟ باش با هم شام میخوریم. میگه کار دارم، میخواد بره. میفهمی یا نه؟ بله باید برم، کار دارم. مرسی احمد جون، خدا حافظ. به سلامت احمد جون. به سلامت.
ایشالله که امروز بهتون خوش گذشت. قربون دست شما، هر روز منو خجالت میده. خدا عمرتون بده. مردم بیشتر دوستش دارن. آخه ببین ننه، این دخترهایی که هر روز با جوانای نامحرم به اسم این که نوم زدشونه پی گردش و تفریه ماشین سواری و چه میدونم از این حرفا میرن، خودشونه ننه سباک میکنن دیگه. آدم های حسابی ها واسه خواستگاریشون اصلا پیش نمیان. هم ننه این حرفا دیگه قدیمی شده. احمد از اون جوانا نیست، به منم خیلی علاقه داره، منم دوستش دارم. خدا انشالله عاقبتتون بخیر. مینو عوض نمیکنم. آره تو بمیری گفتی و من باور کردیم، حتما به مینو هم این حرفا رو میزنیم. نه بابا، احمد یک شناسه، هر عیبی داشته باشه این وصلا رو گیبش نمیچسته. احمد جیرم فرشته است، پیش هم به من هم حرفا رو میزن. گیگیری مال بستی فرشته ها بشه لوس بلکم من قربونه همه تون میرم. احمد جان چرا اجازه دیدیم چیز خوبی برده بودم؟ پری، عوض این چرمپرندهایی که به احمد میگی برو اون صفحه که اووردی به تو گوش کنی. اگر این صاحب آقا باها، من اهلش نیستم. نه احمد جون، آهنگی مینو جونته. بازم برای دست انداختی شیطونه. خوشی جون، خواهش میکنم این سفر رو بذار تا اینا گوش بده. بسیار خوب، من سفر رو میذارم، ولی به شرط اینکه خودت هم باش بخونی. به خاطر احمد جون، هر چی بگیم گوش میدم. خانه جونتون. برای کلا برای خانم یه ساعتی جزینم گوش کنم. Thank you.
این چی بود به من دادی؟ بدتر حالم به هم زد. حالا یه خود از این بهت میدم، درست حالت جا بود. آره جونه تو، این هم مثل یکی که یه خودشو بخور ببین چه خوشمزه است. به به، به جون تو این ماول حیاته. نه نمیخوام. تو یه خودشو بخور، اگه بد بود دیگه لب نست. نه احمد اصرار نکن. زهر که نیست، چرا میترسی؟ برای من زهر هم از دست تو گوارا. نه مینو، معلوم میشه دوستان نداری. احمد این حرفو نزن. پس جون من بخور. چه عجب یادت ما که از جون خودت همیشه بیادتم، مخصوصا زمان بچگی و اون دوره خوش زمانتم. یادت چقدر خوش بودیم؟ بله، الان تو باید با یه مشت مریض سر کله بزنی و تو هم سر کاره باید با پرونده و دادگاه باشی. به جون خودت یه ساعت فرصت نمی کردم بیام راجع به یه موضوع مهمی باید صحبت کنم. انشالله خیره.
حقیقتش اینه که میخوام یه سر سامانی به زندگیم بدم و بله بح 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 مبارکه. با کی؟ با دخترموم هستم. با مینو؟ چه انتخاب به جایی؟ بله، اما زنموم مانه. چرا؟ برای اینکه میخواد مینو رو به احمد برادرزادش بده. احمد؟ اون پسره ای لات قمارباز؟ عمود چطور راضی میشه؟ والا خودت چه بهتر میدونی؟ همون بیچاره مریض و افریج بعد مادر مادره میدونم گرفتار این ذره با لباس خودکار شده. نگران نباش من، با عمود صحبت میکنم انشاءالله تمام کارو. خیلی متشکرم. بستم دیگه سرم داره گیجوره. بقیهش هم مال من. احمد جون حالم خیلی بده، نمیدونم چه زود خونه بریم. تا خونه رفتن خیلی وقت داریم. مدتی گذشت. بالاخره احمد به من جواب ندادی. چه جوابی؟ گفتم که فعلا نمیتونم ازدواج کنم. چی؟ حالا به من این حرفو میزنی؟ چه فرقی میکنه؟ مگه حالا چطور شده؟ دیگه میخواستی چی بشه؟ شاید تصور میکنی یادآوری من تنها به خاطر علاقه ایست که تو دارم. نه اینطور نیست، من از ترس رسوایی که برای ازدواج عجله میکنم. نمیفهمم چی میگی مینو، واضح تر حرف بزن. احمد جون من نمیخوام با گفتن این مطلب تو رو ناراحت کنم، ولی ناچارم. مگه چی شده؟ در آتیه نزدیکی ساعت فرزند سالم شد. چی گفتی؟ چطور؟ من؟ من سال فرزند خواهم شد؟ بله، اگه طفل ما قبل از ازدواج به دنیا بیاد هر دو مفتزه و بی‌آبرو میشیم. چه افتضاحی؟ من که قول ازدواج به تو نداده بودم. اگه میخواستم با هر دختری که آشنا میشم ازدواج کنم باید تا حالا صد تا زن گرفته باشم. ای بهای احمد چی گفتی؟ احمد فکر کن، تو باید با منتهای جوانمردی مانع آبروریزی دختر بدبختی بشی. مینو فعلا که قصد مسافرت دارم. احمد فکر کن، در نبودن تو من بدبخت میشم، به علاوه مردم چه خواهند گفت؟ پدر مریضم اگه بفهمد قصه دق میکنه. باز خاطر تو که نمیتونم از مسافرتم صرف نظر کنم. از کجا معلومه که این بچه مال من باشه و تو خودتو جای دیگه لو نریده باشی؟ حالا میخوای به گردن من بندازی؟ بیشرف، پس میخواستی دامن افتت دختر رو لکه دار کنی؟ توف بر شما جوون ها که هدفی جز فرید دادن دخترهای مردم ندارید. من بمون، من خودم تازگی ها یه چیزایی حس کردم. رو
بگو جونم، منم جای مادرتم، هر چی هست بگو. احمد خیال نداره با من ازدواج کنه. چی؟ غلط میکنه؟ چرا تا حالا به من نگفتی؟ چی بگم؟ شما همیشه خودت به من اطمینان میدادی. حالام که طوری نشده، کمی صبر داشته باش. دیگه کار من از صبر گذشته. بازم که گریه میکنی، مگه چی شده؟ میخواستی چی بگه؟ حالا که من حامله شدم میخواد از این شهر بره. چی؟ حامله؟ بای خدا مرگم بده، دیگه چه خاکی مثل من شد؟ جواب پدرشو چی بدم؟ احمد رو راست هیچی سرت نمیشه. یه دفعه شد میونه آواز ما تو این ساعت رو زمین نذاری؟ جونم هم بردار، دلخورم نکن، این بمیره بردار. آی حبیب من خدا، چقدر از صدای خودت خوشت میاد. خوش با اونایی که مردن و آواز تو رو نشنیدن. آقا ما رفتیم یه دادوان بخونیم و شما رو خیتمون کردیم. یه چیزی میگم جریاتون بگیره. چون آخرین شب که دور همیم، حاضرم برای توی یه پنج ساعت بزنم، به شرط این که دیگه این درخ خونه. آخرین شب چرا؟ میخوام برم مسافرت. چطور شد یه رفعی تصمیم مسافرت گرفتی؟ باز دیگه چه دست گلی به آب دادی که میخوای بزنی به چاک؟ هیچی، یه چیز جزئیه که بهتر چند ماهی از شماها دور باشم. کجا میخوای بری؟ بی خود خودتون ناراحت نکنی، باید وقت و غنیمت دونست و خوش بود. آره همتون بزن خوش بشین. راست تو گفتی، بزن عشقشو برس به سلامتی گشت. به سلامتی.
آبرومون ریخت و فرار کرد. نگفتم دیدی من بیچارگی سمو تو آسیاب سفید نکرده بودم. آخه خانم جون چقدر من به شما التماس کردم، گفتم نذارین دوتا جوان تنها گردش و سینما برن. من میدونستم بالاخره کار به یه جای باریک میکشه. حالا دیگه کار از کار گذشته، دستم به دامنه، بگو جواب پدرش رو چی بدم. تا کسی نفهمیده باید دختره رو ورداریم ببریم یه گوشه‌ای که آشنا ماشنا نباشه تا بچهش به دنیا بیاد. بچه رو به کی بسپاریم؟ من خودم یواشکی گوشه بزرگش میکنم، فقط شما یه جوری آقا رو راضیش کنیم. خیلی خوب، به اسم تغییر آب و هوا و دیدن خالش در شیراز آقا رو یه طوری راضی میکنم. خدا به همراه، به خدا سپردم ات دخترم. خب آقا جون خدا حافظ. به سلامت ننه خانم. راجب منصور چه تصمیم میگرفتیم؟ آیا فکری کردیم؟ والله من که عرض کردم منصور رو مثل اولاد خودم میکنم، البته چه از این بهتر. گمان میکنم دیگه احتیاجی نباشه که از منصور تعریف کنم، حقیقتاً که از هر حیث جوان شایسته و معقول. خب دیگه چی نوشتم؟ میخوام مینو رو بدم به منصور. الحمدلله بعد از این همه بیچارگی خدا عاقبتش رو بخیر کرد. ما دست منصور خان خیلی خوب مردیم، ولی اگه موضوع رو بفهمه چه خاکی به سرمون کنه؟ اونم با من، فکرشو نکن. همطور که موضوع اینه درست کردم، اونم یه طوری درست میکنم که آب از آب تکون نخوره. زن پدرم نوشته که پدرم حالش خوبی برگرد. بالاخره احمد به استدلال خودش رسید. مگه چه اتفاقی افتاده؟ نوشتن که در جلسه قمار و مشروب‌خوری به یکی از رفقاش چاقو زد، به 5 سال حبس محکوم شد. الهی 100,000 بار شکر ننم، خدا نیست و نابودش کنه، خدا ذلیلش کنه. شما که من از جسد چگه؟
بیچاره پدر مریضم. نه مینو جون، پدرت مریض نیست؟ برای چیز دیگه است عجله میکنم. بالاخره منصور خان به مقصودش رسید و قرار عروسی رو گذاشتم. اینه که میخوان تو زودتر برگردی. عروسی من؟ چطور میشه؟ نری جون زیاد فکرشو نکن، اونم با من درست بشه. حال بچه خوب نیست، باید کاملا مواظبش باشین، مخصوصا سرما نخورید. از این آمپولا روزی یکی میدین تزریق بکنم. قرصم روزی سه تا، صبح و ظهر و عصر. غذاش هم همون سوپ جوجه باشه. راستی آقای دکتر، شربتش هم تموم شده. نوشتم براش. حالش خیلی خطرناکه. مریض نباشید، ولی بازم تاکید میکنم از سرما محافظتش کنید. چشم. متشکرم. ناچارم که فردا بیام. شنیدی دکتر چی گفت؟ مواظبش باش سرما نخور. خاطر زیان باشه خانم جون، برو اینقدر قصه نخور. خدا بزرگ. خدا به خدا میخورم.
احمد توی؟ بله منم، اومدم ببینمت. برای چی؟ حرفایی باید دارم. نه احمد، دست سرم بردار، من دیگه شوهر دارم. همه چیزه میدونم، فقط چند دقیقه با حرف دارم. از جون من چی میخوای؟ اون همه آب رو ریزی کم نبود؟ گذشته گذشت، 5 سال زندان همه چیز رو تلافی کرد. بچه‌م کجاست؟ چی؟ کدوم بچه؟ خودتو به کوچه شب نزن، فریدم رو میگم. برو، برو بی عاطفه، حاضر نیستم مزخرفات رو بشنوم. کجا؟ من اون صرفام تموم نشده، من پول احتیاج دارم. به من چه؟ به تو چه؟ آخه تو شوهر پولداری داری و کاربارت خوبه، منم به پول احتیاج دارم. میدونی اگه پول ندی اون وقت چیکار میکنی؟ چیکار میکنم؟ همه چیز رو به شوهرت میگم، فهمیدی؟ 500 تومن پول احتیاج دارم، باید تا فردا شب برام بیاری. اگه نیاری دیگه خودت میدونی، جامم همونجاست. بطور؟ بلا خانوم نگفت که میاد؟ نه خیر، به من که چیزی نگفت. خیلی خوب، برو موازه بچه باش. چشم باش.
به نظرم خیلی خسته هستی. بلند شو بریم استراحت کن. کجا؟ مطب دکتر سعید. دکتر تویی؟ سعید جون، من منصور. سلام، حالت چطوره؟ سلام، قربونتون. نه، بد نیستم. چطوری موقع؟ ازت خواهش میکنم، اگر ممکنه چند دقیقه پیش من بیای. مگه خبریه؟ مینو کسالت داره، خیلی نگرانم. چشم از تو میام. به طرز محال، اگر موکله من به شوهر خود خیانتی هم کرده باشد، تصور نمی رود با صدور حکم طلاق بتوان از ثبوت او و هزاران امثال او جلوگیری کرد. به نظر من شیادانی باید محاکمه و وحشت مجازات محکوم شوند که شب و روز در خیابانها پرسه می زنند و تمام وقت خود را صرف تعقیب و فریب دادن نوامیس مردم که محققاً دختران و خواهران و زنهای خود شما یا من هستند می کنند. ولی متاسفانه عاملین اصلی آزادانه در پی شکار تازه می گردند و فریب خوردگان بیچاره به پای میز محاکمه کشیده می شود. پس به این ترتیب زنهای مطلقه که دیگر مانعی در پیش پای خود نمی بینند، راه سقوط برایشان هموار آسان‌تر در جزای بدنامی بوته بر می‌گردد. بدون تردید شوهر موکل من با این شکایت بی‌مأخذ خط بزرگی را مرتکب شده و راه سقوط و بدنامی را برای همسر خود هموار کرده. من مثل تو بی‌تأسف چشمم بر نمی‌داره ببینم زنم هر شب به بهانه سینما و تئاتر و گردش خرید دیدبازی این بارو زن من به من خیانت میکنه؟ بله، زن تو به خیانت میکنه. شرم نگو، شرم تو بگیری. همه شهر میدونن زن تو احمد رابطه داره. چطور کنو؟ چرا داد بگیری؟ من داد بدم. کسی که ناراحتی؟ دکتر خواهشت کنو؟ حب نداره. بستونو بدید ببینم. نه دکتر، نه با تب داشته بشم. حسنتون ناراحته؟ چطونه؟ ناراحت نیستم، چیزی نیست. آه
خب استراحت کنید. بریم منصور جون. بذار راحت باشم. خانم کسالت جسمی ندارن. به نظر میرسه کسالت روحی داشته باشن. تا دیگه براشون پیش آمده چیزی نشده؟ نه. چیزی به نظرم نمیاد. اخیرا زیاد از خونه بیرون میره. گفتی زیاد از خونه بیرون میره؟ تو که غریبه نیستی. همین موضوع منو نگران کرده. زیاد نگران نباش. سعی کن از رفت آمدشون منو بیخبر نداری. شاید بزنم کاری بکنم. متشکرم. تو برو مواظب خانوم باش. شب بخیر. شب بخیر دکتر. خیلی متشکرم. ببخش مزاحمت شدم. باشه دیگه چرا همین کپی؟ چرت بابا تو که سرسامی نمیذاری بابا خانم. دوره بابا بلند شو. چرا؟ چی میکنی خوشت میاد؟ معلومی شو به دفت تو زندان بودی؟ بس که خوردی خوابیدی؟ خواهد بشه تنها هر برشه. زکی، هر بابا خواهد بی تحصیل دفتر آزرگاه با جمع کنم. دست خوش بابا تو چه خیلی بیاری نشستی تا این جلو پوستمونم بندازم بیرون. اگر بالا شدن من کار درست میشه ها. او بلند شدی. از شوخی گذشته اوضاعمون خیلی خرابه. باید فکر پول کرد. بدتر از همه امشب بساط قمارمون هم لنگه. خب ببینم راستی به نظر تو چه حقه بزنیم که یه پولی به چنگ بیاریم؟ دو سه روزه منم تو همین فکرم. اگر احمد بخواد باید دیگه چه خواب تازه ای بیدیم. صاف و پوستکنده بگم خلاصه هر جوری شده باید این بچه رو از چنگ کلفته درش بیاریم و ببریم یه گوشه دنج قایمش کنیم. اون وقت ما هرچی پول بخوایم میتونیم از مینو بگیریم. ای بابا گل گفتی. هم فال و هم تماشا. ببین احمدی چه هاشی برات پختن. مینو میام هر پول میده رو تو هم که دیگه بله داریم زهای دادی زهای دادی دیدم رفتم سر کوچه احمد دیدم به من گفت به خانمت بگو
اگر بچه رو میخوای با پول بیا جای همیشه گی. هم خشم دارم. چطور؟ برای اینکه اگه زن در خارج سرگل می نشته باشه ممکن است انقدر از خونه بیرون بره. بیرون رفتن از خونه که دلیل کافی برای این سوء زن نیست. صحیحه، ولی از خونه بیرون رفتن هم اندازه ای داره. غالبا بهانه هاش هم معقول نیست. آخه جون من، تو خودت هم بی تقصیر نیستی. من هرگز نمیدم تو با خانم یک دفعه گردش بری. جونم، اونم جوونه، تحصیل لازم داره. تو هم که همش سرگرم کارهای خودتی. درسته، اما مردی که ناچار فعالیت بکنه تا زن و بچه‌اش در آسایش و راحتی باشن، آیا سزاوار که زن دنبال تفریح و خوشگذرونی بره؟ دکتر، با وجود علاقه شدیدی که بهش دارم، فکر مطالبی داره کم کم در من تربیت میشه. تصور نمی‌کنی با این عملی که می‌کنی، صرف نظر هزار ناراحتی که برای خودت درست می‌کنی، بچه‌ت هم از مهر مادری محروم بشه؟ بله، اگر به خاطر بچه و عموی پیر علینم که هر آن از قصه ممکنه دل بکنه نبود، تا کنون هزار بار مدارکه کرده بودم. تعجب میکنم از تو که یک وکیل مجربی اینقدر زود در قضاوت عجله کنی. بچه چشه؟ چرا گریه میکنه؟ نمیدونم آقا، هر کارش میکنم نمیخوابه، شاید دلش درد میکنه. خانمم نیست که یه دوا چیزی بهش بده. اون که هیچ وقت خانمه بوده، یه قنداب بهش بده بخوابه. احمد تو رو به خدا دیگه فرد شب من اینقدر معطل نکن. قرار بود بچه رو بیارن اما نیاوردن. حالا تو فرد شب پول رو بیار منم بچه رو. احمد بچه‌م مریضه، مبادا سرما بخوره. تو پول رو بیار، از این چیزا خاطره جمع بشه. کجا؟ کجا خانم باید عجله؟ تو کی هستی؟ با من چی کار داری؟ بالاخره خوب به چنگت آوردم. تا این وقت شب تو خونه رفیق من چی کار داشتی؟ رفیقه؟ رفیقت کیه؟ تو کی هستی؟ دستم کجا؟ مگه به این آسونیا ولت میکنم؟ کی گفته دم و ساعت با احمد جورم باشی؟ اشتباه گرفت خانم. اشتباه نگرفتم، تو هم خوب میشناسم. الانم پول نبود
فهمیدم که از خونه احمد بیرون اومدی. حالا که مرچیزی گرفتم فهمیدم چرا احمد به من بی‌اعتنایی میکنه. پس بگو معشوقه پول داده به تو رو انداخته. تو رو به خدا اینطور داد نزن خانم. من آبرو دارم، شوهر دارم. آبرو داری؟ از یه زن شوهر رو قبیح نیست تانست بشم با یه مردم نامحرم باشه؟ چرا اینطور میکنی؟ میخوام تو رو به مردم نشونت بدم و رسوات کنم. مگه چه کردم؟ تو که خونه رو زندگی و آبرو داری با رفیق من سر و کار چیه؟ خانم تو رو به خدا دست از سرم بردار، اذیتم نکن. بچه‌م توی خونه تنهاست، شوهرم میاد عصبانی میشه. ها؟ هم بچه‌م داری؟ زود میشه اسم بچه و شوهر بیاری؟ حتما حالا میخوای بری تو خونه به شوهر از همینجا بیخبرت ناز بفروشی و بریششم بخندی. به تو مربوط نیست. چطور به من مربوط نیست؟ من از شدت فقر و بدبختی آلوده شدم و رفیق گرفتم. من بدبخت بر این که بتونم شکمم رو سیر کنم و بدن لختم و از چشم مردم حرز بپوشونم، مجبور شدم رفیق بگیرم. تو چرا؟ تو هر جایی آبرودا با داشتن زندگی راحت نتونستی همین وضع نکبتبارم به من ببینی؟ که باعث قطع روزی من شدی؟ اون وقت نگی به تو مربوط نیست؟ تو حق داری، ولی منم اونطور که تو خیال میکنی نیستم. اینه بگی بذار برم، به تو قول میدم دیگه پا تو این خونه ندارم. برای زن بال هوس. ولی بدون که مثل سایه همیجا دنبالت هستم. سلام خانوم. بچه امشب خیلی بیتابی میکرد.
بگیر آدرس شو رو پاکت نوشتم. زود ببر جواب شو بگیر. چشم کنی. اکسایت میدم. چه موقع شوهرش خونه نیست؟ الان هست یا نه؟ نه خیر، این وقتا تو خونه نیست. بگی جونم، تو با تاکسی برو، منم الان میرم. مرسی، نمیخوام جان، شما پول همراهم هست. بگی جونم، قابلی نداده. مرسی، چرا خجالت هم داده؟ اختیار داریم. راستی اسم شما چیه؟ زری. به به، اسمتم که مثل خود قشنگه. خب زری جون، چه روزای بیکاری؟ روزه چهارشنبه. خب این چهارشنبه میای بریم سینما؟ من که از این کاغذ خبر نمیارم. اما خواهش میکنم قبل از اینکه کار به رسوایی آبروریزی بکشه بچه رو به من پس بدی و منم به کلی فراموش کنی. بله؟ منظورت چیه؟ خب تو به نفهمی نزن، بیشرمی و وقارتم اندازه داره. من که از این حقا چیزی سر در نمیارم. پس من سریع هم بهت میگم بیشتر از این نمیتونم خرج عیاشی هر دیگه دور گردن بگیرم. به اون مشوقه هر جاییت هم بگو دست از سر من برداره. مشوقم چیه؟ این پرت و پلاها چیه میگی؟ اینقدر سر به سر من ندار، بچه رو بده برو دنبال کارت. فعلا که تو عصبانی هستی و نمیشه با حرف زد. منم که گفتم بچه پیش رفقام و اونام تا 2000 تومن نگیرن بچه رو نمیدم. زری جون چهارشنبه یادت نره؟ نشسته بودم آهنگ ساختم. اینا همش بهانه است. راستشه بگو برای دیدن من اومدی؟ حقیقتا خیلی بیشرمی. باز که بی خود عصبانی شدی. احمد
بیشتر از این با سرنوشت خانواده بازی نکن. اگه شوهرم سراغ گردن بند از من بگیری چی جوابشی بدم؟ اینو گردن بند چیه؟ معشوقم کیه؟ من که از حرفای تو سردر نمیارم و نمیتونم چی میگم. تو خوب میفهمی من چی میگم. خوب به موقع رستم و ماچتونو گرفتم. تو کی هستی؟ حالا میخواد جلو معشوقه جدیدت خودتو به کوچه اچم بزنی؟ اینجا چی کار داری؟ چی کار دارم؟ من نمیشناسی؟ خیلی رو داری. کاغذ که من نوشتی هنوز مرتبش خوش نشده. من؟ بله تو. کاغذ بردو بخون. بخون چرا وقتل نیست؟ این کاغذ مال من نیست. چطور؟ خط تو نیست؟ چرا؟ به نظرم خط تو منه. پس کاغذ بخون تا معشوق جدیدت بفهمه و بشناسته. شیرین عزیزم، دیروز با مینو بودم و نتونستم تو رو ببینم و گویا از من رنجیده ای. خودت میدونی من ذره این زن بالحواس رو دوست ندارم. فقط تصمیم دارم پرتو شده از پول او استفاده کرده وسیله آسایش تو رو فراهم کنم. فردا شب منتظرت هستم. قربانت احمد. چه من همچی کاغذی نوشتم؟ تو ننوشتی؟ بگو اصلا منم نمیشناسی؟ کی بود پر شب میگفت تا عصر زیر سرم نباشه خوابم نمیبره؟ ببینم عکس تو نیست. خانم به خدا تو جادوگری؟ جادوگر؟ نه، من میخوام پرده از روی کارهای تصفیت بردارم. تو خیال کردی منم مثل این خانه شوهر دارم که بتونی من فدی بدی؟ شناختش خانم؟ پس حالا عبرت بگیر. این دیگه مالو کیه؟ این؟ این؟ حالا حتی مالو که از شاگرده که مالو سال مرسو کنه؟ مرسو بیدودا دابا دیرم یکی از شاگرده شه. تو اینجا چی کار میکنی؟ خانم تو هم مشق میکردم. خانم محترم شما این دختر بدبخت رابطه بین خود و احمد کردی. ای بیشتر توفر بیا. دوباره بگون گوشت گم کن. خب خانم، حالا که زندگی ما رو به هم زدی و به قول خودت معشوق ما هستی، پس اجازه بده. بابا تو موجود بیوجدان هستی که از راه فریب دادن دختران معصوم و زنان شوهردار و تصاحب ثروت آنها به زندگی ننگین خودت ادامه میدی. منتظر مکافات عمل زشت خودت باش. من چی میخواد؟ خوب زدی به چار، ولی بالاخره خوب موشیتو گرفتم. حالا انقدر اینجا میشینم تا شوهرت بیاد تکلیف من و تو احمد رو معلوم کنه. خدا یواش حرف بزن. نزدیک ظهره، شوهرم الان میاد روی فهم آبرو میریزه. من هم رفتم پول لازم دارم، همه الان هم میخوام. آخه من این همه پول از کجا بیارم؟ پول نداری؟ این انگشتر بده گرو میذارم. رحم کن، انگشتر نامزدیمه. کی به من رحم کرد که حالا من به تو رحم بکنم؟ ای وای، شوهرم اومد، چه خاکی به سرم بریزم. بگیر اینو خودتو بکش. خانم پاشو، تا شوهرم نیمده از این در بره بیرون. تا پولی انگشتر نگیرم نمیرم. بیا، بگیر و برو.
گروش میذارم، مغزشم بناس میفرستم. پس این بطور کجاست؟ همه از مرخصی نایمده؟ چند روز بود آتیش به جون گرفته، خیلی بهانه میگرفت. نمیدونم چی زیر پاش نشسته بود. بالاخره دیروز پاشه توی کفش کرده و حسابشو گرفته. این که نمیشه، باید فکر ترشتار بکنی برای بچه. به فکرش هستم. انگشترت بود؟ خراب شده بود، دادم درستش کنم. گردم بندم که گفتی خراب شده دادم درست بکنم. مثل این که به من سوء زن داره. نه مینو، موضوع سوء زن نیست. رفتار مرموز خودت منو بدگمون کرده. من اگه تا حالا نمیخواستم به روز بیارم، به خاطر طفل معصوم بود که میخواستم در دامن مادر خودش بزرگ بشه. ولی با این رفتاری که مدتی تو در پیش گرفتی، کاملا نشون دادی که لیاقت مادری رو نداری. به این ترتیب برخلاف میل باطنی خودم ناچارم از تو جدا بشم و بچه‌رم ازت بگیرم. حالا میام اونجا با هم صحبت میکنیم. منصور خیلی عصبانیه. من که گفتم شما برید نشستون دنبال کنید، من خودم میرسونم. حتما خودتون برید. Thank you.
سرما میخوره و میمیره. منصور عزیز، این نامه موقعی به دست تو میرسد که دیگر مینی وجود ندارم، چون به بزرگواری و جوانمردی تو ایمان دارم. تو میخواهم از فریده بی پدر من مانند امیر حمایت و سرپرستی کنی و بار دیگر سوگند یاد میکنم که به تو خیانت نکردم. Thank you.
مزرعه خالی بود. شیرین خانم معشوقه احمد نیست، بلکه هنرپیشه قابلی که بنا به خواهش و اصرار من و برای روشن شدن حقایق و نجات یک خانواده، نقش رفیقه احمد رو با این مهارت بازی و ثابت کرد که مینو به تو خیانت نکرده. امیدوارم تو هم در عوض از این بچه بیگناه مانند فرزند خودت نگهداری کنی. من که به سهم خودم از ایشان متشکرم. مرسی، وظیفه‌ام انجام دادم. خانم عزیز، از اینکه چند روزی باعث ناراحتی شما شدم معذرت میخوام و در این حال از پیشرفت نقشه آقای دکتر بی اندازه خوشحالم. بفرمایید، اینم امانتی های شما. جان هشدار زمه یا مطرب و ساقی چیست؟ به می و مشوق آن کو دل نسپارد کیست؟ نخورم مرگز غم این عالم هستی را، می نابم ده که به دل جز غم یاران نیست. سخن از من بشنا بیمه و گل منشی، دل و جان خرم کن با دو لب نوشی. غم دل یا بعد از بوسه و می تستی. آقا یه قبول یا قبول شما رو کار دارم. منو خب دکتر جوزف یاد ما کرد. والله حقیقتش اینه که شیرین خانم می‌خواستن شما رو ببینن. خوش آمدی. مرسی، متشکرم. شیرین خانم می‌خواستن یک چک رو به شما پس بدن. چرا خانم؟ برای اینکه دوستی با خانواده شما برای من بهترین پاداشه. به علاوه من به هنر خودم بیشتر از پول علاقه‌مندم. خب مینو جون، امیدوارم که بهتون خیلی خوش می‌گذره. مرسی شیرین جون. راستی یه خبر دیگه هم هست که هنوز بهتون نگفتم. خیر انشالله. من و شیرین با هم نامزد شدیم. به به، تبریک خانم. راستی من تو جون بچه ها چطور هم؟ متشکرم، اونجا دارم با هم بازی میکنم. به به. ببر ای شاهد دل من با نگهی از دست، بزن ای مطرب ز شب نغمه موزون را، گل من فرصت را خیز و غنیمت دار، به کنارم بنشین آتش دل بنشان، به کنارم بنشین تا به سپارم جان.